بخش اول. در این بخش به مفاهیم کلی بیمه‌نامه‌ها می‌پردازیم. این مفاهیم معمولاً در تمامی بیمه‌نامه‌ها رعایت می‌گردند. بیمه چیست؟ بیمه یک قرارداد بین شرکت بیمه و بیمه‌گذار است که به موجب این قرارداد شرکت‌های بیمه در قبال دریافت حق بیمه خطر خاصی را در مدت معینی پوشش داده و در صورت بروز آن خطر خسارت پرداخت می‌کنند. بیمه‌گر کیست؟ بیمه‌گر شخص حقوقی است که در قبال دریافت مبلغ حق بیمه متعهد به جبران خسارت در چارچوب قوانین بیمه‌نامه میباشد. بیمه‌گذار کیست؟ بیمه‌گذار شخص حقیقی یا حقوقی میباشد که در قبال پرداخت حق بیمه خدماتی را از شرکت‌های بیمه‌ای خریداری می‌کند که در زمان وقوع حادثه خسارت دریافت کند. مورد بیمه چیست؟ اموال بیمه‌گذار است که در بیمه‌نامه درج می‌گردد که اگر در زمان وقوع خطر بیمه‌نامه این اموال دچار خسارت گردید، شرکت بیمه موظف به جبران آن خسارت میباشد. فرانچیز چیست؟ فرانچیز بخشی از خسارت است که به عهده شخص بیمه‌گذار بوده و شرکت بیمه آن را پرداخت نمی‌کند. درصد فرانچیز هر بیمه‌نامه باید در بیمه‌نامه ذکر گردد. در بخش دوم در مورد بیمه شخص ثالث خودرو صحبت خواهیم کرد تا تمام ابهامات شما برطرف گردد. پس ما را سابسکرایب کنید و زنگوله هم بزنید.